استفاده از نفوذ روحانیون در برابر آنچه به عنوان منافع خارجی درک میشد، پویایی پیچیده‌ای را برای بسیج عمومی ایران ایجاد کرد. مراجع تقلید در اماکن مقدس بین النهرین زندگی می‌کردند که از طریق تلگرام می‌توانستند با آنها مشورت بکنند، هرچند نامه‌ها بسیار کند بود. از مدرسه‌های دورافتاده خود این علما به طور کامل واقعیت‌های اصلی را درک نمی‌کردند. ببینید اینجا یه نکته جالبیه. اینجا دقت بکنید. رفته واقعیت مراجع تقلید رو در جنبش‌های ایران درآورده. این واقعیت یک واقعیت احمقانه ایه. ببین خیلی این جالبه. میگه درسته که از نفوذ روحانیون مطرح میشد در جنبش‌ها و اسم اینا مدام تکرار میشد چون آدمای مشهوری بودن، ولی خیلی پیچیده است این وضعیت. میگه این روحانیون معروفاشون در کجا بودن؟ اماکن مقدس بین النهرین زندگی میکردن. از طریق تلگراف میتوانستن با افراد با آنها مشورت بکنن و نامه‌ها بسیار کند به دست آنها میرسید و پاسخ میآمد. از مدرسه‌های دورافتاده خود این علما به طور کامل واقعیت‌های اصلی را درک نمی‌کردند. میگه این علمایی که در عثمانی و شهرهای بغداد و اینا، بصره و جای دیگه، نجف و اینا بودن، حالا هر جا که بودن تو این شهرهای عثمانی بودن، اینها هم آگاه نبودن از اون واقعیتایی که تو جامعه ایران میگذره و هم خیلی کند بوده این رفتن و اومدن اطلاعات. بعد میگه پاسخ‌هایی هم که به فالووراشون در ایران میدادن تایید عملکرد سوال کننده بود. ببین چقدر احمقانه است. پاسخ‌هاشان تایید عملکرد سوال کننده بود، برای اینکه نمیخواستن سوال کننده را برنجانند. از همه مهمتر آنها میخواستند مؤمنانی را که با زکات آنها زندگی میکنند و به صورت داوطلبانه به مساجد کمک میکنند از خود بیگانه نکنند. به هر حال آنها نمیتوانستند بپذیرند که مسیحیان در کشور مسلمانان حاکم باشند. پس ببین وضعیت این آقایون علما که هی میگن علما علما علما. آقا علما گیجلی بودن. این علما هر چه فالووراشون میگفتن آقا میخوایم این کار کنیم، میگفتن خوبه بکن عزیز جون، نوکرتم، فقط پولو قطع نکن. اینو پژوهشگر مستقل میگه. بذار من صفحه کتابو بگم که اینایی که حساسیت برانگیز هست و صفحه کتابو بگم که سریع برن چک کنن. صفحه 71 از رفرنس دوم که گذاشتم توی کانال تلگرام داره این موضوع رو میگه. نقش علما در انقلاب مشروطه. آقا نقش بسی ابلهانه کودکانه است، بسی سخیفه. یه بار دیگه میخونم. نقش روحانیون پویایی پیچیده‌ای را در بسیج عمومی داشت. مراجع تقلید در اماکن مقدس بین النهرین زندگی می‌کردند که از طریق تلگرام می‌توانستند با آنها مشورت کنند، هرچند نامه‌ها بسیار کند بود. از مدارس دورافتاده خود این علما به طور کامل واقعیت‌های اصلی را درک نمی‌کردند. پاسخ‌هایشان عمدتاً عملکرد کسانی که سوال‌ها را مطرح می‌کرد تایید می‌کرد، بدون اینکه خود موضوع سوال را مورد بررسی قرار دهند. از همه مهمتر آنها نمی‌خواستند مؤمنانی را که از طریق آنها زکات به آنها داده می‌شد و کمک‌های آنها به توسط شیعیان به مساجد پرداخت می‌شد از خود بیگانه کنند. چقدر احمقانه و پلشته. میگه بدون اینکه اصلا موضوعات جنبش رو بفهمن، هر چی فالوورا میگفتن برو عزیز جون که خوب میری جلو، اصلا نمیفهمیدن چی دارن میگن. هدف این بود کسانی که بهشون پول میدن از خودشون بیگانه نکنن. ولی میگه به طور کلی هم با این چیزا موافق بودن، چون میگفتن کشورهای خارجی که اومدن مسیحی ان، باید برن. یعنی اینقدر سطح تحلیل پلشته. این هم از نقش علمای خارج از ایران در جنبش ها. شعور در همین حده. اغلب گفته می شود که شکست روس‌ها در بندر آرتور در برابر ژاپنی‌ها در سال 1905 موج عظیمی را به وجود آورد که تب سیاسی در میان مردم جنوب روسیه و جهان اسلام را برانگیخت. می‌دونید که سال 1905 روسیه از ژاپن توسری خورد و این در خود روسیه یک جنبشی رو ایجاد کرد. میگه کشورهای دیگه هم تصویر قدرتمند روسیه تو ذهنشون شکست و گفتن که پس میشه، چون اونجا قدرت اصلی در ایران روسیه بود، نیروهای قزاق بود، دیدن داره توسری میخوره، مردم به مقداری انرژی گرفتن. در ایران جذابیتی نسبت به ژاپن به وجود آمد، کشوری که قبلا موضوع مقالات ستایشی شده بود و برخی از مسافران ایرانی شروع به بازدید از آن کرده بودند. در سال 1891 ملکم خان تفاوتی را که ملیگرایان ایرانی فراموش نمی‌کردند یادداشت کرد. درست است که ژاپنی‌ها اروپا را کپی برداری کردند، ولی در آنجا هیچ مانعی برای این کار نبود. ما مانع داریم، زیرا دین نقش چندان قوی در کشور آنها ایفا نمی‌کند. ببین ملکم خان چی میگه؟
میگه ژاپنیا موفق شدن به مدرنیته و به پیشرفت برسن. ببین چه موقع داره ملکم خان میگه، سال تو رو خدا نگاه کن، 1891، یکی از روشنفکرهای اصلی انقلاب مشروطه، هنوز قبل از انقلاب مشروطه ما. ببین کی داره این حرفو میزنه، میگه ژاپن پیشرفت کرده، به مدرنیته رسیده. آره اونا هم کپی زدن از رو غرب، ما هم میخوایم کپی بزنیم. میدونی چرا ما نمیتونیم؟ تو رو خدا جوابو نگاه کن. میگه چون اونا اسلام ندارن. چون اونا اسلام ندارن. این خیلی حرفه ها آقا، این خیلی حرف دردناکیه. سال 1891، یعنی سالها پیش از انقلاب، وقوع انقلاب مشروطه، یه آدمی یه حرفی زده، امروز که میشنوی جیغت در میاد. این داره میگه ژاپن که پیشرفت کرد، اون از غربی‌ها کپی زد، کاری نکرد، ولی تا اون اسلامو نداشتن. میگه ژاپنی ها دین دارند ولی نقش دینشون در سیاست ضعیفه، اصلا اثری نداره. ولی ما تو سیاست دین داریم و این باعث میشه ما بدبخت شدیم. حالا یه سوالی مطرح میشه، چطور وقتی این همه سال پیش روشنفکرای اصلی جامعه به چنین حرفی رسیدن، چه اتفاقی افتاده که انقلاب 57 رخ داده؟ اینو به تدریج راجبش بیشتر صحبت میکنیم، ولی همین مسئله بسیار ناگواره که یک روشنفکری سالها پیش، بذار حساب کنم چند سال پیش این حرفو زده، یعنی ذات بحثو گفته. اولا بایستی کارهای غربی‌ها رو کپی بزنی. من با این کلمه کپی موافقم، قشنگ باید کپی بزنی. هر وقت اومدی گفتی نه اینجا فرق میکنه، من میخوام اجتهاد کنم، منفجر میکنی. دیدی دموکراسی رو کردن مردم سالاری دینی، کاملا به کثافت کشیدنش. این پدیده هایی که در غرب هست درست مثل گوشی آیفونه، قانون اساسی آمریکا، چک و بالانس حکومتی، استقلال قوه قضاییه، اینا دقیقاً دستاوردهای بشریه. یه دونه توش دست ببری به فساد مطلق میکشیش، کاملا منهدم میکنی بحثو. یعنی هر کس اومد گفت من اینجا اجتهاد کردم، این کلمه‌ای که این روشنفکر ما میگه کپی، من امضا کنم، کپی باید بزنیم. 99% مسائلی که اونجا هست، اون 1% هم چون واقعا بی ربط میشه، یعنی اصلا مال جغرافیای خودشونه، ولی هر آنچه که از دستاوردهای بشری در مورد لیبرالیسم و چیزهای دیگه اینا تو قانونشون آوردن، ما باید اینو کپی بزنیم. بعد این ننه مرده میگه که این ژاپنی‌ها کپی زدن از رو غربیا، مدرنیته دارن میرسن، ولی چی؟ یا رسیدن اصلا الگو شدن. ما نمیتونیم چون ما دین داریم. ببین سالش از در بیاریم آقا، 133 سال پیش، 133 سال پیش یک روشنفکر اصلی انقلاب مشروطه، قبل از وقوع انقلاب مشروطه، حرفی زده که امروز هر ایرانی بشنوه میخواد موهای خودشو بکنه. آقا تو این سالهایی که انقلاب اسلامی شد، این مطالب کجا بود؟ کجا بود؟ اینا رفتن به هزینه گزاف که مردم افتادن به جایی که قحطی بزرگ اومده، 40% جمعیت مرده، جامعه خودشون خوردن. توی همچین فاجعه ای علما رفتن انبار کردن محصولات غله رو بردن بازار سیاه فروختن. روشنفکر ما به اینا فهمیده داره میگه ژاپنیا شدن ما نمیشیم چون ما اسلام داریم. بعد چه مکانیزمی، چه اتفاقی افتاده که دوباره این روحانیون یه آبروی پیدا کردن، انقلاب 57 شده. اون حرفی که میگن رساله خمینی رو نخوندیم، جوکه ها، اونو باور نکنید. من الان وقایعی که بیارم جلو میبینی که اصلا کاملا روشنه، مثل خورشید میمونه که اسلام چیه. شما نگاه کن الان روشنفکر ما 133 سال پیش چی داره میگه. یعنی شما وقتی یک کسی سوتی داد حرفاشو قبول نکن. کسانی که انقلاب 57 رو کردن و خطر خمینی رو ندیدن، اینها انقدر کارشون عجیبه، یک ورشکستگی به تقصیر، هر چه که بگن نامردیه. فقط باید طرف شهامت کنه. حتی فکر کنم مثلا پدر من اگه این کارو کرده بود ازش میخواستم، ولی حتی اگه پدر من، آقا باید بیای بگی من سوتی دادم، من نفهمیدم. آقا روشنفکرای این کشور 133 سال پیش جمله‌ای گفتن مو به تنت سیخ میشه. بعد شما میگی رساله خمینی نخوندی؟ اصلا به عذر میخوام، خمینی چه غلطیه؟ کل علما مشخصه چه شارلاتانیزمی. 133 سال پیش داره میگه اسلام. خود سید جمال اسدآبادی داره تو مناظره با فیلسوفان فرانسوی میگه اسلام مانع علم است، خودش میگه. بقیه هم حرفاشون روشنه.
آقا شما این ملت آگاه ایران چرا تاریخو نمیخونه؟ شما اگه تاریخ ایران رو میخوندی کاملا مشخصه که این چاهه، یک چاه عفونیه. کسروی ننه مرده ببین چه کتابایی نوشته، شیعه‌گری و سنی‌گری و مسائل دیگه. بعد ما بلند شدیم مثلا اصلا عجیبه. حالا این نکته‌ای که من میگم در مورد انقلاب اسلامی که دیگه گذشت. آقا از بقیه‌اش درس بگیرید. الان ببین من از اول انقلاب مشروطه که شروع میکنم این رفرنس های دانشگاهی میخونم، باور کن سراسر مطالبی که قیمت نمیشه. مثلا شما در مورد بریگاد قزاق، در مورد رضاخان، جلوتر که میایم در مورد محمد رضا، در مورد مصدق، اینا رو اگه ندونی ببین فکر نکنید ما گذشته رو احتیاج بهش نداریم. ما ملتی که اون گذشتهش نخونه اشتباهش تکرار میکنه. مسئله بعدی اینه که کلش راه حله، کلش راهکار واسه براندازیه. وقتی میبینی که چجوری واقعا براندازی محقق میشه، شرایطش چیه، نقش دولت‌های خارجی چیه، نقش نهادسازی‌ها چیه، تامین مالی چیه، سازماندهی چیه، اینا رو وقتی میبینی خب همینه دیگه. اگر واقعا کسی دنبال براندازیه، این اتاقایی که میذاریم برای بررسی انقلاب‌های گذشته راهکار عملاً همیناست. عدل اینا یاد میگیری چجوری براندازی کنی. از اون ور درس میگیری از سوتی‌های تاریخ. ولی این سوتی که در مورد اسلام هست وحشتناکه. اصلا قابل باور نیست که این روشنفکر ما 133 سال پیش یه جمله گفته، این یه جمله مو به تنت سیخ میکنه. میگه ژاپنیا به مدرنیته رسیدن چون دین توی اون جامعه ضعیفه، ما بدبختیم چون دین داریم. از طریق الگوی ژاپنی ایرانیان ظهور هدف جدید را مشاهده میکردند که بدون مهارت زیاد قابل دسترسی نبود. آنها آن را رسیدن به تمدن نامیدند. برخی از کلمات فارسی تمدن، فرهنگ و تربیت به مفاهیم مشابه اشاره می‌کند، اما اصطلاح فرانسوی با دلالت خاصی از مدرنیته وارد گفتمان سیاسی ایران شد. یعنی اینا کم کم یک کلمه‌ای وارد شد به دیسکورس سیاسی ایران. رسیدن به تمدن. آقا ما منهدمیم. این کثافت اسلام، این دلغکی پادشاهی قاجار، نگاه کنید الان رفتن سفر کردن این اندیشمندانه، حالا اندیشمندم که نیستن، 4 نفر آدم رفتن درس خوندن تو کشورهای غربی. یکیشون رفته توی انگلیسی، که رفته تو فرانسه، که رفته ژاپن دیده، رفتن دیدن. بعد اومده طرف میگه که وضعیت فاجعه است وضعیتی که ما داریم. در آغاز قرن 20 به یک شکل یا شکل دیگر نخبگان ایرانی به خشم افتاده بودند. از سراشیب از دست رفتن منافع ملی قطعی و تدریجی، یعنی همچه آروم و به تدریج همه چیز داره از دست میره. سقوط کاملا مشخصه. آنها دیگر قادر یا حتی مایل نبودند هنجارهای سنتی خود را حفظ بکنند، زیرا باوری به آنها نداشتند. آقا این روالهای هنجاری که ما تو ایران تا حالا اومدیم جلو، اینا ما رو بیچاره کرده. نمیخوایم حفظش کنیم، میخوایم به تمدن برسیم. اینا بی تمدنی بوده. این موضوع خودکمبینی در ادبیات فارسی آن زمان تبدیل به یک پس زمینه پرتکرار شد. دیگه آقا ما هیچی نیستیم، این خودکمبینی رو باور کردیم. میگه در سفرنامه ابراهیم بیک مراغه مقامات فاسد و مست ایرانی را که کشور را به نابودی کشاندن به تمسخر کشید. او سبک نیشدار به عنوان ماجراهای حاجی بابا اصفهانی نوشت، یعنی یک مطلبی نوشت به نام ماجراهای حاجی بابا اصفهانی. این سبک تقلیدی بود از آنچه جیمز موریه، یک رمان طنزنویس، یک رمان طنز در سال 1824 نوشته شده بود که ترجمه فارسی آن در 1866 مردم ایران را به شدت متأثر کرد. آقا یه آدمی از این خارجی‌ها ایران رو دیده بود، وضعیت ایران رو به طنز کشیده بود. این طنز واقعی بود ولی بسیار خرد کننده بود. چون واقعی بود خرد کننده بود. این طنز برای ایرانیان یک قرص تلخ بود و آنها به سختی می توانستند بپذیرند که چنین تصویر دقیقی توسط یک اروپایی از آنها نوشته شده است. وقتی یک اروپایی طنزنویس حماقت‌های صحنه سیاسی ایران رو به طنز کشید، ایرانی‌ها وقتی اینو خوندن تحقیر شدن. تحقیر به این دلیل بود که واقعی بود. ایرانیان به الیت ایرانی داره میگه. الیت یعنی همون نخبگان و روشنفکران و اینا. آنها دیگر هیچ غروری نداشتند و هیچ اکراهی هم نداشتند از اینکه ولگردهای نشسته، بیکاران نشسته خوانده شدن. اون طنزی که اون نفر غربی نوشته بود که وقتی ایرانیان خوندن دلشون شکست از اون که چقدر واقعا درست
تفسیرشون کرده، یکی از عبارت‌هایی که توش به کار برده بود چیه؟ علاف‌های نشسته. نشسته یعنی کل و کثیف و داغون و هیچ غلطی هم نمیکنن، نشستن اموالشون رو روسیه میبره، آخوند گولشون میزنه، حکومت میزنه تو سرشون، بعد از زور بدبختی همدیگه رو میخورن. اون طنزی که از جامعه ایران این نویسنده معرفی میکنه، میگه اصلا کارو به جایی رسون که اینو الیت یعنی نخبگان و روشنفکران ایرانی خوندن و دل شکسته شدن از این نوع تصویرگری و گفتن آره میدونی اصلا چیه، ما علاف‌های نشسته ایم. علاف‌های نشسته، کل و کثیف و داغون و بیکاره و تن به کثافت خفت داده و ما اصلا منهدمیم. اینو پذیرفتن. از آن به بعد ایرانیان دیگر مانند اروپایی ها خواستند که لباس بپوشند، خواستند که مانند آنها صحبت بکنند، خواستند همان کتاب‌هایی را بخوانند که آنها می‌خوانند. مردم می‌خواستند تفاوت‌های خود با اروپایی ها را از بین ببرند، زیرا اروپایی ها الگوی تمدن منحصر به فرد بشری شده بودند. یعنی دیگه روشنفکران که غرب زده و اینا که میگن، البته عذر میخوام غلط اضافی میکنن ها، اون بخشی از غرب که مثل اینکه مثلا گوشی موبایل اپل رو تف کنی بهش بری سوار گاری بشی، اون بخش هایی از لیبرالیسم و این مسائل، اینا دستاوردهای مهمتر از موبایل اپلن. اینها هستش که مهمتر از آپولو فرستادن به فضا هستن. اینها هستش که زیرساخت جامعه رو درست میکنه، استعدادهای بشری انفجاری رشد میکنه، مردم خودشون همه کار، هم کشور رو میسازن، هم همه چیز جلو میبرن. هیچ دلقک دیکتاتوری هم نیاز نیست که ایران ساز بشه. هیچ احتیاجی به هیچ دیکتاتورها یه دونه وظیفه دارن، گورشون رو گم کنن خلاص. وقتی یک دیکتاتور رو مسخره کنه، همین کثافتی میشه که شاه قاجار میکنه، کاملا خودفروخته به غربی ها. وام بگیریم بریم شهبدرانی کنیم تو فرنگ، میشه همین دیگه. چون کلی کاسلیست دورش همه باج سیویل میگیرن، خودش وابسته به خارجیه، نیروهای قزاق آورده آزادی خواهان رو بکشن، مردم از سر بدبختی همدیگه رو میخورن. دیکتاتور یه دونه وظیفه داره، گورشو گم کنه، همین. هیچ کار دیگه. کشورسازی ایران، اینا همه گفتمانهای پلشت کاسلیسانه. اینا رفته بودن روشنفکرای ما غرب رو دیده بودن، یه طنزنویس غربی هم داغشون کرد. میگه وقتی در معرض همه اینها قرار گرفتن، گفتن اصلا قبوله، ما ولگردای نشسته ایم. من برای اینکه ولگرد نشسته باشم دیگه میخوام حتی مثل غربی‌ها حرف بزنم. من با اینش موافق نیستم که عین غربی‌ها حرف بزنیم ها. آقا به جای اینکه اینقدر در هم بشکنی، اینقدر تحقیر بشی، بجاش دستاوردهای بشری که در قانون اساسی این کشورها کدبندی شده، آقا اینو بردار بذار تو کشورت. نمیخواد دیگه اینقدر احساس حقارت بکنی که میگه مثلشون حرف بزنیم، مثلشون غذا بخوریم، مثلشون همه چیزمون بشه مثل اونا، از فرق سر تا نوک پا غربی بشیم. من لزوما با این بخش موافق نیستم، ولی با اون بخشی که دستاوردهای بشری این سیستم های حکومتی، اینا که شوخی نیست. این رو بله، ولی شما ببین اون حقارتی که بشر بهش میفته، یه جا دیگه طرف وا میده، یه جا دیگه طرف میشکنه، صدای خرد شدنش همه میشنون. اینجا صدای خرد شدن این خیلی از این روشنفکران و اندیشمندان ایرانی شنیده شده که گفتن آقا من دیگه میخوام کلا غربی بشم، نمیخوام این الاف نشسته باشم. اما در مورد ابزار رسیدن به این پیشرفت و مدرنیته اسطوره‌ای چه باید کرد؟ آیا کافیه که ما فقط مثل اونا غذا بخوریم و اینجور مسائل؟ پاسخ برای بسیاری واضح بود. اولویت اول آموزش عمومی بود، دسترسی به علم اروپایی، رد تعصب مذهبی و خرافات. هدف کلی پذیرش نهادهای مدرن بود. نهاد مدرن میدونید چیه؟ دانشگاه، یعنی به جای حماقت آخوندی، الانش هم تو ایران علوم انسانی رو به فساد کشیدن، بهش میگن علوم اسلامی. همین الانش هم به فساد کشیدن این وضعیتو. میگه از تعصب بیای بیرون، از خرافات بیای بیرون، دولتت مبتنی بر انتخابات آزاد مردم باشه، قوه قضاییه مستقل باشه، از این بحثا. یعنی خود مردم به واسطه انتخاب‌های دموکراتیک با همین اون چیزایی که تو قانون اساسی آمریکا، الان هر چی بگی میگه او ورش نگفتی. آره او ورش نگفتی، ولی برو بزن تو چت جی پی تی. قانون اساسی فرانسه، کشورهای مختلف، حالا نمیگم آمریکا چون آمریکا فدرالیستیه، شما یک کشور یونیتری استیت، یعنی یک کشور یک پارچه مثل فرانسه رو در نظر بگیرید که هم جمهوری هم یک پارچه است. خب قوانین اونجا کد بندی شده دیگه،
هیچ آدم دلغکی هم نیاری تو اون دست ببره به فساد بکشه ها. با یه تغییرات خیلی جزئی، یعنی آدمای واقعا لیبرال شناخته شده دلسوز یه تغییرات جزئی فقط به محض که تغییرات مهم باشه کلا منفجرش میکنن ها، ایرانیزش میکنن، بدتر از جمهوری اسلامی یا در حد جمهوری اسلامی چیزی دانلود میشه. میگن نهادهای مدرن باید به وجود بیاریم، جایی که قدرت دیگر دل بخواهی نیست و یک قانون اساسی است که مبتنی بر پارلمان جلو میرود. این انسانگرایی جدید شده بود که پایه‌های آن شکننده بود و مفهوم اصلی آن به سختی جذب شده بود. میگه این چیزی هم که از غرب فهمیدن شکننده و سست بود و درست هم نفهمیده بودن ماجرا چیه. خب خیلی سخته دیگه. یعنی شما نگاه کنید، ما در انقلاب مشروطه مثلا فکر کنم قانون اساسی بلژیک رو تو مشروطه آوردیم، توی انقلاب اسلامی هم فکر کنم قانون اساسی فرانسه رو آوردیم، فکر کنم یا برعکس گفتم نمیدونم. به هر حال از همین کشورهای پیشرفته قانون اساسی ها رو آوردیم، جفت پا رفتیم توش، منفجرش کردیم، بعد گفتیم اینه این قانون اساسی ماست. نمیدونم چرا یه همچین فاجعه ای رو ما خلق میکنیم. نمیتوانست از طریق پیشرفت عادی و بر اساس خطوط آنچه قبلا گذشته بود حاصل شود، بلکه باید نقطه تمرکز انقلاب مشروطه سالهای 1906 تا 1909 باشد. بعدش هم اینجا این فصل رو با این توضیح به پایان میبره که این کارا انقلاب میخواد، یعنی تغییرات به این بزرگی که دست خارجی رو قطع بکنی، چه میدونم سکولار بکنی، لیبرالیسم بیاری و اینها تحولات عظیم انقلابی میخواد.